زلف آشفته و خی کرده و خندان لب و مست، پیرهن چاک و غزل خوان و صراحی در دست. نرگسش عربده جوی و لبش افسوس کنان، نیم شب دوش به بالین من آمد بنشست. سر فراگوش من آورد به آواز حزین، گفت ای عاشق دیرینه من خوابت هست؟ عاشقی را که چنین باده شبگیر دهند، کافر عشق بود گر نشود باده پرست. برو ای زاهد و بر دردکشان خورده مگیر، که ندادند جز این تحفه به ما روز الست. آنچه او ریخت به پیمانه ما نوشیدیم، اگر از خمر بهشت است و وگر باده مست. خنده جام می و زلف گرهگیر نگار، ای بسا توبه که چون توبه حافظ بشکست. خیال روی تو در هر طریق همراه ماست، نسیم موی تو پیوند جان آگه ماست. به رغم مدعیانی که منع عشق کنند، جمال چهره تو حجت موجه ماست. ببین که سیب زنخدان تو چه میگوید، هزار یوسف مصری فتاده در چه ماست. اگر به زلف دراز تو دست ما نرسد، گناه بخت پریشان و دست کوته ماست. به حاجب در خلوت سرای خاص بگو، فلان ز گوشه نشینان خاک درگه ماست. به صورت از نظر ما اگرچه محجوب است، همیشه در نظر خاطر مرفه ماست. اگر به سالی حافظ دری زند بگشای، که سال هاست که مشتاق روی چون مه ماست. الا یا ایها الساقی ادر کأس الوناولها، که عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکل ها. به بوی نافه کاخر صبا زان طره بگشاید، ز تاب جعد مشکینش چه خون افتاد در دلها. مرا در منزل جانان چه امن عیش چون هر دم، جرس فریاد می دارد که بربندید محمل ها. به می سجاده رنگین کن گرت پیر مغان گوید، که سالک بی خبر نبود ز راه و رسم منزل ها. شب تاریک و بیم موج و گردابی چنین حائل، کجا دانند حال ما سبک باران ساحل ها. همه کارم ز خودکامی به بدنامی کشید آخر، نهان کی ماند آن رازی کز او سازند محفل ها. حضوری گر همی خواهی از او غایب مشو حافظ، متی ما تلق من تهوی عد الدنیا و اهملها.